امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا از محاصره دوباره بنادر ایران خبر داد. دونالد ترامپ میگه ایالات متحده از این پس نگهبان تنگه هرمزه. به گفته ترامپ، مجتبی خامنه‌ای به احتمال 90% کشته شده. پایان موج تازه حملات آمریکا به بنادر ایران با استفاده از شهپادهای انتحاری. موج واکنش‌ها در منطقه به حملات امروز جمهوری اسلامی به کویت، اردن، بحرین و عمان. گزارش‌های تازه از پشت پرده برنامه موساد برای به قدرت رساندن احمدی نژاد در ایران. هارتز و نیویورک تایمز میگن او از 4 سال پیش با مقامات اسرائیلی در تماس بوده. و تصمیم بریتانیا علیه بازوی نظامی جمهوری اسلامی. دولت بریتانیا سپاه پاسداران رو در فهرست گروه‌های ممنوعه قرار داد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایقی پیش فرماندهی مرکزی آمریکا اعلام کرد از ساعت 4 بعد از ظهر سه‌شنبه به وقت شرق آمریکا محاصره دریایی ایران رو از سر میگیره. سنتکام میگه نیروهای آمریکایی محاصره رو علیه کشتی‌هایی که به بنادر و مناطق ساحلی ایران رفت و آمد میکنن به اجرا خواهند گذاشت. همزمان دونالد ترامپ گفته تنگه هرمز با ایران یا بدون ایران باز خواهد موند. رئیس جمهوری آمریکا در تروت سوشال نوشته از این پس آمریکا نگهبان تنگه هرمز خواهد بود و در ازای تامین امنیت این آبراه راهبردی 20% از هزینه حمل و نقل‌های محموله‌های عبوری رو دریافت میکنه. ترامپ در این حال گفته به احتمال 90% مجتبی خامنه‌ای کشته شده و ساعتی پیش هم گفت جمهوری اسلامی 47 سال به گفته او در منطقه قلدری میکرد اما دیگه نمیتونه به این کار ادامه بده. قوی ترین نیروی نظامی در جهان رو داریم. دیدید که با ونزوئلا چیکار کردیم، همین الان می‌بینید که با ایران داریم چیکار می‌کنیم. برای 47 سال ایران داشت همه رو برای همه قلدری می‌کرد، ولی خب دیگه نمیتونن که به کسی زور بگن. همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، حالا سنتکام هم تایید کرده کمی بیش از 24 ساعت دیگه محاصره بنادر ایران دوباره شروع خواهد شد. به شکل بی سابقه تنش ناگهان تصاعدی داره دوباره بالا میره. همینطور اول گفته بودن همین امروز یعنی پایان روز دوشنبه محاصره شروع میشه، بعد حساب کردن دیدن از نظر قانونی باید به کشتی‌ها اطلاع بدن 24 ساعت قبل، برای همین گذاشتنش فردا بعد از ظهر. اما با احتساب این محاصره که بازگشت حالا رسما با احتساب اینکه یک هفته گذشته آمریکا به بالغ بر 310 هدف در داخل ایران حمله کرد، الان قشنگ برگشتیم به 25 روز پیش قبل از امضای تفاهمنامه بین طرفین. ترامپ میگه این دفعه اسمش فرق میکنه، اسم محاصره فرق میکنه، اسمش از محاصره ایران. میگه دفعه‌های قبلی محاصره کلی بود، اما این دفعه این محاصره فقط برای کشتی‌های جمهوری اسلامی هست. بقیه کشتی‌ها میتونن تردد بکنن، ما خودمون هم ازشون حفاظت میکنیم، منتها پولش رو هم میگیریم. میگه پولش میشه 20%. حالا با احتساب اینکه جمهوری اسلامی بابت هر کشتی 2 میلیون دلار درخواست کرده بود، حالا باید ببینیم کدوم برای کشتی‌ها گرانتر در بیاد. اما ترامپ میگه ما میشیم نگهبان منطقه و به این نقش در واقع در منطقه ادامه میدیم. مشخص نیست منظور ترامپ چه روشی از محافظت هست. میدونیم در طول 3 ماه گذشته فردا ترامپ حداقل 2 بار عملیات‌های نظامی رو با اسامی مختلف داشته. دفعه اول که اسمش رو گذاشت عملیات آزادی 48 ساعت بیشتر دوام نیاورد. اختلاف نظر پیش اومد بین آمریکا و کشورهای عرب منطقه و عملیات متوقف شد. دفعه دوم اسم نداشت اما موفق‌تر بود. 2 ماه تقریبا دوام آورد. میدونیم که عملیات مشترک نیروی دریایی و نیروی هوایی آمریکا بود و در اون بازه زمانی حداقل میگن 800 تا کشتی یا حداقل 400 میلیون بشکه نفت رو در همین روند آمریکا از تنگه هرمز خارج کرد. میدونیم که عملیات مشترک به طوری بود که مثلا نیروی دریایی آمریکا برای این کشتی‌ها که رادارهای خودشون رو خاموش کرده بودن سیگنال دهی می‌کرد، مسیریابی می‌کرد. نیروی هوایی هم مواظب بود که اگه جمهوری اسلامی حمله کنه از اونها حفاظت بکنه. احتمالاً یه همچین چیزی تو ذهن ترامپ هست در بازه زمانی فعلی. این عملیاتی که می‌دونیم از فردا آغاز میشه رو احتمالاً با این فرمت ادامه خواهد داد. می‌دونیم که در 2 روز گذشته وضعیت تنگه هرمز کاملاً برگشته به شبیه قبل از امضای تفاهمنامه. امروز گزارش شدن که گفتن فقط مثل اینکه 13 تا 14 تا کشتی رد شدن که نصفش مال جمهوری اسلامی بود. احتمالاً همین گزارش CNN هم باعث شد که در واقع آمریکا با قاطعیت برگرده به محاصره. اما صحبت‌های دیگری که ترامپ مطرح کرد، ترامپ گفتش که مجتبی خامنه‌ای
عین جملهش اینه که خامنه ای is 90% gone. گفت 90% رفته، با همینقدر ابهام. حالا معلوم نیست منظورش اینه که 10% دیگه فیزیکلی از خامنه ای باقی مونده، از مجتبی خامنه ای، یا که احتمال زنده بودنش هست. این رو تاکید کرد گفت ما 11 ساعت با جمهوری اسلامی مذاکره کردیم. ببین در جریان 11 ساعت اینها به ما گفتن که حل و همه چی اوکی، یا از اتاق که رفتن بیرون، یعنی از مذاکره که خارج شدن زنگ زدن گفتن نه این معامله نمیشه. میگه اینها 47 سال هست که دارن این کارو میکنن. 10 بار فقط با خود من این کارو کردن، هی مذاکره کردن، هی توافق کردن و بعد از زدن زیر این میز مذاکره. اما ما اجازه نخواهیم داد که به این وضعیت جمهوری اسلامی ادامه بده. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا در واشنگتن. در همین حال سنتکام از پایان موج تازه حملات به 10 هدف نظامی در ایران خبر داده و گفته ارتش آمریکا برای اولین بار در این عملیات از شهپادهای انتحاری استفاده کرده. بر اساس این گزارش‌ها مواضعی در استان‌های هرمزگان، بوشهر، خوزستان، سیستان و بلوچستان و همینطور اطراف شهرستان خنداب، محل استقرار راکتور آب سنگین ایران در استان مرکزی هدف قرار گرفتند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، آیا تغییر معناداری در این حملات اخیر سنتکام می‌بینید در مقایسه با برخوردهایی که در هفته‌های گذشته داشتن؟ تغییر که خیر، مقدار سیستماتیک تر هست. سنتکام داره پایگاه‌های دریایی نیرو دریایی سپاه رو و تا حدی نیرو دریایی ارتش رو از شرق تا غرب به صورت خیلی سیستماتیک مورد حمله قرار میده با استفاده از انواع سلاح هوابرد، موشک‌های های مارس، از پایگاه‌های زمینی و همینطور حالا دیدیم که با استفاده از شناورهای بدون سرنشین اون بنادر که تعمیرگاه‌ها و اون شیپیاردهای نیروی دریایی ارتش که نیروی دریایی کلاس قدیر اونجا بود در درایداک حمله میکنن و اونا رو از بین میبرن. به پایگاه‌های موشکی سپاه پاسداران تا در شمال و غرب ایران هم حمله کردن، پایگاهی که به سمت اردن و پایگاه آمریکا در اردن موشک‌های بالستیک شلیک میکنن. به پدافند هوایی حملات قابل توجهی میشه که خب تا حدیش عملیات دفاعی هست، تا حدی هم احتمالاً آمادگی برای حملات گسترده هوایی بیشتر در عمق خاک ایران خواهد بودش و از این نظر به نظر میرسه که با وقت بیشتر، با سر فرصت دارن این کار انجام میدن. البته از طرف دیگه به نظر میرسه که سپاه پاسداران هم از مقداری به صورت سیستماتیک تر داره به پایگاه آمریکا در منطقه حملات موشکی و با درون انجام میده و عکس‌های ماهواره‌ای نشون میدن که خسارت‌هایی به پایگاه آمریکا در منطقه وارد شده. پس میشه انتظار داشت که دو طرف خیلی دارن با جدیت این کار رو ادامه میدن و در تنگه هرمز هم مرتب به قایق‌های تندرو ایران حملاتی میشه. بعضی از این حملات گزارش نمیشه، مرتب انفجارها شنیده میشه از منطقه تنگه هرمز و میشه انتظار داشت که با برقراری محاصره دریایی دوباره سپاه پاسداران هم سعی بکنه که با موشک‌های بیشتری به ناوگان آمریکا حمله بکنه، سعی بکنه که به کشتی‌های تجاری بیشتر حمله بکنه به تعداد و محسوس‌تر نسبت به گذشته، تا اینکه به چالش بکشه محاصره دریایی آمریکا رو. از نظر امکانات نفتی، وقتی که خب ایران نتونه نفت خودش رو صادر بکنه، دوباره برمیگردیم به همون تنظیمات قبلی که اعلام کرده بودن که اگر ایران نتونه نفت صادر کنه کشورهای دیگر نمیتونن. پس میتونیم انتظار داشته باشیم که نفتکش‌ها و حتی ترمینال‌های نفتی کشورهای منطقه هم مورد حملات ایران قرار بگیرن. احتمالاً شاهد خواهیم بود که ایران هم به تلافی حملات آمریکا از شناورهای انفجاری بدون سرنشین استفاده بکنه که البته در این زمینه سابقه زیادی هم داره در انبارهاش. اونایی که باقی موندن از بمباران‌های آمریکا میتونه استفاده بکنه. آقای ترامپ میگه که 47 ساله که جمهوری اسلامی در منطقه قلدری میکنه ولی دیگه نمیتونه چنین بکنه، ولی به نظر خیلی واقعیت نداره، نه؟ چون در همین لحظه که صحبت میکنیم همچنان قلدری‌های به قول آقای ترامپ جمهوری اسلامی ادامه داره.
بله، قلدری‌ها ادامه داره و ادامه هم خواهد داشت. باید ببینیم که تا چه حد میتونن جلوشون رو بگیرن. این مستلزم یک عملیات نظامی خیلی مفصلی هست که هم شامل عناصر هوایی، دریایی و زمینی خواهد بود. در جزایر از بین بردن پایگاه‌ها، بمباران‌های محدود به صورت مقطعی میتونه تاثیرات مقطعی بذاره. البته تمام پایگاه‌های نیروی دریایی سپاه در منطقه حمله شده، پایگاه‌های لوجستیکیشون، آمادگاه‌های نیروی دریایی سپاه تا به بهبهان مورد بمبارانش خیلی شدیدی قرار گرفته. خب طبیعتا اینا همه بی تاثیر نیست، میتونه ولی در دراز مدت ممکنه در تعداد پرتاب موشک‌ها تاثیر بذاره. ولی به نظر میرسه که همچنان این توان رو برای اعمال قدرت در تنگه هرمز خواهد داشت و اگر آمریکا واقعا بخواد به طور جدی در این زمینه کاری انجام بده، باید که عملیات نظامی خیلی گسترده، احیانا حتی با همکاری کشورهای منطقه بخواد اجرا بکنه، که من شک دارم در این مرحله این کار رو حاضر باشه انجام بده. ولی ممکنه به اون سمت پیش بریم که سطح تنش اونقدر بالا بره که آقای ترامپ چاره دیگه هم نداشته باشه. حالا که صحبت از این شده که آمریکا به عنوان حافظ منطقه تنگه هرمز شناخته بشه و حالا 20% از ارزش بار کشتی‌ها رو میخواد دریافت بکنه، طبیعتا باید در این زمینه تعهد بیشتری هم بسپاره. البته کار خیلی عجیبی هست، همونقدر که ایران غیرقانونی هست اعمال عوارض برای کشتیرانی در تنگه هرمز، برای هر کشور دیگه هم این کار غیرقانونی هست. من نمیدونم تا چه حد صرفا لفاظی بوده، تا چه حد واقعا بخواد به اجرا گذاشته بشه، چون کار همچین آسونی نیست. یک کشتی سوپر تانکر بین 40 تا 50 میلیون دلار از 20% ارزش بارش میشه. یک کانتینربر بزرگ حدود 150 تا 200 میلیون دلار فقط اون 20% ارزش بار اون کشتی میشه و اخذ این واقعا کار دشواری است. نتیجه اینه که آب به آسیاب تبلیغات حکومت اسلامی ریختن است، همونطور که در توییت اخیر آقای عراقچی دیدیم. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی به توییت عباس عراقچی اشاره کرد که همین حدودا نیم ساعت پیش منتشر کرد. براتون میخونم. وزیر خارجه جمهوری اسلامی در همین واکنش به اظهارات دونالد ترامپ درباره دریافت هزینه برای تامین امنیت تردد کشتی‌های تجاری در تنگه هرمز گفته دونالد ترامپ کاملا درست میگه و هر کسی که عبور امن کشتی‌های تجاری رو تضمین کنه باید در ازای این خدمات پول دریافت کنه. او گفته که ایران همیشه نگهبان تنگه هرمز بوده و برای همیشه هم خواهد موند، اما رقم 20% پیشنهادی ترامپ بیش از حد بالاست و گفته جمهوری اسلامی منصفانه تر عمل خواهد کرد. جلسه شورای امنیت تا دقایق دیگه درباره تحولات یمن، امنیت کشتیرانی در دریای سرخ و نقش جمهوری اسلامی و حوثی‌ها در این کشور برگزار میشه. همینطور پرواز یک هواپیمای ایرانی به صنعا و اظهارات فرمانده نیروی قدس سپاه درباره گسترش محور مقاومت از تنگه هرمز تا باب المندب از جمله موضوعاتی که قراره توسط اعضای شورای امنیت بررسی بشه. در همین حال در داخل یمن وزارت دفاع که تحت حمایت عربستان سعودیه گفته برای جلوگیری از فرود یک هواپیمای جمهوری اسلامی باند فرودگاه صنعا رو بمباران کرده. به گفته این وزارتخانه تهران بر نقض حریم هوایی یمن اصرار داشته. در واکنش به این حمله یحیی سری سخنگوی نظامی حوثی‌ها این اقدام رو پایان مرحله کاهش تنش با عربستان دونسته و تهدید کرده به این حمله پاسخ میده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل به ما پیوسته. مریم، در حالی که کشورهای عضو سازمان ملل در شورای امنیت به خصوص نگران وضعیت تنگی هرمز بودن، الان با افزایش تنش‌ها در یمن به نظر میرسه که باب المندب هم احتمالاً خیلی زود به این بحران اضافه خواهد شد. و همین موضوع ترس اعضای شورای امنیت هست، مخصوصاً 5 عضو دائم که با هم اختلافاتی دارند و فکر میکنند که این وضعیت و اون چه که داره در تنگه هرمز اتفاق میفته و این تنش ها میان آمریکا و ایالات متحده و جمهوری اسلامی میتونه وضعیت منطقه رو از اینی که هست بیشتر تنش آلود بکنه. همونطور که تو گفتی، دولت مورد حمایت بین المللی و عربستان سعودی در
یمن اعلام کرده که امروز برای جلوگیری از فرود یک فروند هواپیمای ایرانی باند فرودگاه صنعا رو هدف قرار داده و این خبر خیلی زود اینجا در سازمان ملل هم در واقع سر و صداش پیچید و این فضای جلسه رو مطمئناً تغییر خواهد داد. به گفته دولت قانونی یمن هواپیمای متعلق به ماهان قصد داشته که در صنعا که در کنترل حوثی‌ها هست فرود بیاد، اما در نهایت مسیر خودش رو تغییر داده بعد از این حمله و در فرودگاه حدیده فرود اومده. پروازی که الان وقتی من چک کردم در راه برگشت به ایران هستش بر اساس داده‌های فلایت رادار و همچنین رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی اعلام کردن که این سفر انجام شده و هیچ خطری هم تهدید نکرده این هواپیمای ماهان رو. حوثی‌های یمن این حمله رو به عربستان سعودی نسبت دادن و هشدار دادن که پاسخ خواهند داد، موضوعی که همونطور که گفتم نگرانی اعضای جامعه بین‌الملل و اعضای شورای امنیت رو در مورد از بین رفتن روند کاهش تنش‌ها در یمن رو افزایش داده و فکر می‌کنند که در واقع حالا این تنش‌ها افزایش بیشتری هم خواهد داشت. حوثی‌ها گفتن که این پرواز ماهیت بشردوستانه داشته، اما دولت یمن ایران رو متهم کرده، جمهوری اسلامی رو متهم کرده که از این پرواز برای اقلام ممنوعه و انتقال این اقلام داشتن این پرواز رو انجام میدادن. همه اون اقلام تحت تحریم‌های سازمان ملل هستند و به همین دلیل این فرودگاه رو مورد حمله قرار دادن. همچنین حوثی‌ها گفتن که جنگنده‌های سعودی برای جلوگیری از فرود این هواپیما اقدام کردند و گفته که مطمئنا فرودگاه و تأسیسات حیاتی عربستان رو حوثی‌ها مورد حمله قرار خواهند داد. حالا این اتفاق دقیقاً چند ساعت قبل از اینکه نشست شورای امنیت برگزار بشه رخ داد و به همین دلیل پرونده دریای سرخ و نقش جمهوری اسلامی بیش از گذشته مورد توجه قرار گرفت. اعضای شورای امنیت امروز قرار بود که در مورد تمدید مأموریت دبیرکل سازمان ملل برای ارائه گزارش ماهانه درباره حملات حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری در دریای سرخ رأی گیری می‌کنند. هنوز مشخص نیست که این قطعنامه به تصویب میرسه یا نه، اما نگرانی اعضای شورای امنیت اینه که اگر درگیری میان اسرائیل، آمریکا و جمهوری اسلامی گسترده‌تر بشه که احتمالش هم حالا از نظر خیلی دیپلمات‌ها بیشتر شده، اون زمان هست که جمهوری اسلامی ممکنه که به طور همزمان از توانایی‌های خودش در تنگه هرمز و از توانایی‌های حوثی‌ها در باب المندب و دریای سرخ استفاده بکنه، سناریویی که میتونه دو مسیر حیاتی تجارت جهانی را همزمان با بحران روبرو بکنه. در هفته‌های اخیر هم حوثی‌ها فردا تهدید کردند که حملات به کشتی‌های مرتبط با اسرائیل رو از سر می‌گیرند و هم مقام‌های جمهوری اسلامی گفتند که اگر جنگ با آمریکا و اسرائیل گسترش پیدا بکنه، محور مقاومت میتونه از تنگه هرمز تا باب المندب به صورت هماهنگ وارد عمل بشه. به همین دلیل بسیاری از اعضای شورای امنیت نگرانند که حوثی‌ها دوباره به بخشی از این درگیری‌های گسترده‌تر تبدیل بشن و امنیت یکی از مهمترین مسیرهای کشتیرانی جهان رو به خطر بیندازن. به هر حال قرار هست تا 13 دقیقه دیگه نشست شورای امنیت برگزار بشه و مطمئناً مواضع کشورها بعد از حملاتی که امروز در فرودگاه صنعا رخ داد و وضعیت در تنگه هرمز و همچنین دریای سرخ بسیار مهم خواهد بود و دوباره تمرکزها و توجهها جلب خواهد شد بر روی نقش جمهوری اسلامی در دریای سرخ و استفاده حوثی‌ها در به خطر انداختن امنیت خاورمیانه. فردا. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد اونجا در نیویورک. مریم چشم و گوش ما خواهد بود در دقایق پیش رو و اگر نکته مهمی در مورد ایران در این جلسه شورای امنیت بگن حتما از او خواهیم شنید. همزمان با تحولات در یمن بسیاری از کشورهای منطقه هم در واکنش به حملات جمهوری اسلامی به مصر، قطر و امارات در بیانیه‌های جداگانه این حملات مکرر جمهوری اسلامی رو محکوم کردند. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، آیا وارد مرحله افزایش تنش فراتر از خلیج فارس به سمت باب المندب شدیم یا اینها سیگنال هایی است که جمهوری اسلامی داره به منطقه و جهان میفرسته که اگر درگیری رو بالا ببرید من همون رو فرامنطقه‌ای خواهم کرد؟
نه، عملا در یمن تنش خیلی بالا گرفته. حوثی ها در حدود نیم ساعت قبل اعلام کردند که یا آتش بسی که بین حوثی ها و دولت قانونی یمن در 4 سال قبل با میانجیگری سازمان ملل برقرار شد، این آتش بس دیگه وجود نداره. بر اساس این آتش بس قرار بود که حملات حتی به سعودی هم متوقف بشه. در این آتش بس در نظر گرفته شده بود که در فرودگاه صنعا هفته 2 پرواز غیر نظامی به اردن و مصر صورت میگیره و اینها همه فعلا کنسل شده. از طرف دیگه دولت یمن که تحت پشتیبانی عربستان سعودیه حوثی ها رو متهم میکنه که به هواپیماهای ایرانی اجازه میده که در فرودگاه صنعا به زمین بنشینن، ولی به هواپیماهای اردنی و مصر اجازه نداده. دوشنبه گذشته یک هواپیمای شرکت ماهان در صنعا به زمین نشست، یه هیئتی از حوثی ها رو با خودش به تهران برد برای شرکت در تشییع جنازه خامنه‌ای و الان جمهوری اسلامی ظاهراً دوباره با توسط هواپیمای شرکت ماهان میخواسته اینا رو برگردونه به صنعا، ولی ظاهراً بیش از این آدم ها در این هواپیما بودن چیزهای دیگر هم احتمالاً بودن، چون دولت قانونی یمن میگه که این هواپیما حامل کالاهایی بودن که نباید وارد یمن میشدن. به هر حال همونطور که خبرنگارتون گفت، دولت یمن جنوبی، همونایی که مورد پشتیبانی عربستان سعودی هستن، به اصطلاح باند فرودگاه صنعا حمله میکنن، نمیذارن هواپیمای ماهان ایران زمین بنشینه و مجبور میشه در حدیده پرواز کنه. به همین علت هست که حوثی ها هم اعلام کردن که حملاتشون رو به سعودی از سر خواهند گرفت. اگر تنش در تنگه هرمز بالا بگیره، مطمئنا حوثی ها هم در جایی که هستن دست به اقدام میزنن، ولی از طرف دیگه دولت جنوبی یمن هم اعلام کرده که با پشتیبانی عربستان سعودی جلوی فعالیت های حوثی ها رو خواهد گرفت. ولی دولت جنوبی یمن قادر نیست. اگر تنش بالا بگیره، عربستان سعودی مستقیما وارد جنگ با حوثی ها خواهد شد دوباره. تا اندازه زیادی به نظر میرسید که سعودی ها دارن خویشتنداری از خودشون نشون میدن در جریان این نزاعهای اخیر. الان به نظر میرسه که اگر واقعا اونها در صنعا، فرودگاه صنعا، این حمله رو انجام داده باشن، خب حرکت بسیار دراماتیکی است. آیا فکر میکنید که آستانه تحمل کشورهای عرب منطقه داره به پایان میرسه با این حملات بدون توقفی که جمهوری اسلامی به کشورها داره میکنه؟ ممکنه واقعا تغییر استراتژی بدن؟ چون خیلی به نظر تلاش کردن محافظه‌کارانه، دیپلماتیک، با چانه زنی بالاخره این بحران رو یه جوری مهار بکنن، ولی سمت ایرانی به نظر نمیرسه که همون دکترین رو بخواد دنبال کنه. کاملا درسته. روز دوشنبه اصولا عربستان اجازه داد که هواپیمای ماهان بشینه در صنعا، هیئت نمایندگی از حوثی ها به تهران ببره برای تشییع جنازه، چون نمیخواست در این مراسم هیچ گونه تخطی به وجود بیاد. ولی الان که احساس کرده که همراه با بازگشت این آدم ها چیزهای دیگری هم داشته میمده و علاوه بر این چون در این فاصله تنش بالا گرفته، مانع از این شده که اون هواپیما به زمین بشینه. ولی یه مسئله هست، حدیده هم تحت کنترل حوثی ها هست، بنابراین اگر جمهوری اسلامی قصدی داشته که کالایی، جنسی، اسلحه‌ای به اونجا ببره، موفق خواهد شد و به دست حوثی ها خواهد رسید. به همین علت هست که ظاهرا عربستان سعودی داره خودش آماده میکنه و من فکر میکنم که حمله ای هم که بر اساس ارزیابی هایی که از توان دو طرف دارم، یعنی از طرف دولت یمن در جنوب و حوثی ها دارم، فکر میکنم این حملات از طرف عربستان سعودی انجام گرفته.
نه اونجوری که دولت جنوبی یمن میگه اونها انجام دادن. به همین علت هم هست که خود این نشانه همونطور که شما گفتید بالا گرفتن تنش در منطقه هست، چون کاری که جمهوری اسلامی کرده یک کار جنگ علیه همه کشورهای خلیج فارس است. همین امروز در حدود 2 ساعت قبل قرارگاه خاتم الانبیا اعلام کرده که تمام کشورهای حوزه خلیج فارس بخشی از جنگ جمهوری اسلامی با آمریکا هستند، به خاطر اینکه پایگاه‌های آمریکایی در اونجا قرار داره. بنابراین ما داریم وارد یک وضعیت جدیدی میشیم، به خصوص اینکه نحوه برخورد ترامپ هم با جمهوری اسلامی یک برخورد جنگ تمام عیار هست. شما اگر در نظر بگیرید که چه کار کرده در 24 ساعت اخیر، تقریبا تمام پایگاه‌های ساحلی ایران رو در جنوب زده و رفته داره امکانات حمله بیشتر از درون جمهوری اسلامی رو هم دست جمهوری اسلامی میگیره. به همین علت هم خیلی شجاعت، یعنی در حقیقت نوعی شجاعت پیدا کرده ترامپ، میگه که تنگه هرمز در اختیار منه و حتی این حرف عجیب غریب زدی که کشتی ها باید 20% پول بدن. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. رهبر حوثی هم در دقایق گذشته گفته که زیرساخت‌های حیاتی عربستان سعودی رو هدف قرار خواهند داد. این یک خبر فوری است. در ارتباط با همین تحولات منطقه یک خبر فوری دیگه داریم. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا رسما به کنگره آمریکا اطلاع داده که درگیری نظامی با ایران از سر گرفته شده، اقدامی که عملاً تأییدی بر فروپاشی آتش‌بس و آغاز دوباره جنگ و میتونه جدال بر سر اختیارات جنگی رئیس جمهوری رو وارد مرحله تازه کنه. کنگره پیشتر از ترامپ خواسته بود یا به جنگ پایان بده یا برای ادامه اون مجوز کنگره رو بگیره، اما رئیس جمهوری آمریکا تاکید داره که تصمیم گیری در این باره تنها در اختیار اوه. نیویورک تایمز میگه نامه رسمی ترامپ به تاریخ جمعه رو به دست آورده، روز دوشنبه به دست این روزنامه رسیده. بریتانیا سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو در فهرست گروه‌های غیرقانونی و مشمول مقررات مقابله با گروه‌های تروریستی قرار داده. وزارت خارجه این کشور همزمان با احضار سفیر جمهوری اسلامی در بیانیه اعلام کرده که سپاه تهدیدی برای امنیت این کشور و هر گونه حمایت مادی یا ابراز نظر مثبت درباره این گروه جرم محسوب میشه و متخلفان ممکنه با مجازات حداکثر 14 سال زندان روبرو بشن. حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن به ما پیوسته. آقای علیزاده، اگر اشتباه نکنم دیگه تقریبا یک قدم مانده تا تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران. آره همینطور. اصلا تا الانش هم خیلی به نظر میرسه بریتانیا با تأخیر عمل کرده نسبت به بقیه کشورهای اروپایی. بذارید من یه سابقه کوتاهی بدم. یه زمانی بودش که مستقلاً برخی پارلمان‌های اروپایی، من سوئد رو به یاد دارم، هلند رو به یاد دارم که مستقلاً آمدن سپاه رو به عنوان نهاد تروریستی اعلام کردن. بعداً در یک اقدام جمعی مقارن با جنبش زن زندگی آزادی بودش، تحت تاثیر اون جنبش بودش که پارلمان اروپا که خب جمع همه این کشورهای اتحادیه هستش رو این پارلمان اروپا نهاد تروریستی شناسایی کرد. همزمان با او پارلمان بریتانیا با ائتلاف و اتحاد هر دو حزب مهم اونها هم سپاه رو به عنوان نهاد تروریستی انتخاب یعنی تشخیص دادن. ولی دولت بریتانیا در این خصوص بسیار تأمل به خرج داده که تا امروز هم به عنوان یک نهادی که تهدید برای امنیت دولتی است داره شناسایی میکنه. قول شما یک گام به این واقع مونده که به عنوان یک نهاد تروریستی شناسایی کنه. ملاحظاتی به هر حال دولت بریتانیا داره که خیلی برای من روشن نیست، اما نکته مهم این هستش وقتی که یک نهاد برای تهدید دولتی محسوب بشود، این مجموع اقداماتی که خیلی گزارش ها اومده بود که به اصطلاح امنیت داخلی اینجا میگن که ما نمیدونم ترور رو کشف کردیم، دزدی رو کشف کردیم، چی و جلوی اینو گرفتیم، تهدید به اینترنشنال رو جدی گرفته بودن، اینها
معلومه که ضریب این اقدامات رو دولت بریتانیا قراره بالا ببره، قراره که به شدت بالا ببره و به ویژه بر به اصطلاح نظارت‌های مالی پولی که به طور پنهان توسط جمهوری اسلامی انجام میشه از جمله در درون بریتانیا، فکر می‌کنم این اقدامات رو به شدت تقویت بکنه. فکر میکنید عواقب عملیش روی زمین در بریتانیا چه خواهد بود؟ عرض کردم یکیش همین بحث اقدامات مالی پولی که به شدت، چون میدونید شما شبکه درآمدزایی رو ببندید بر همه چی تأثیر میگذاره. نکته دوم، چون اتحادیه اروپا و بسیاری از کشورهای اروپایی عملاً این قدم رو برداشتن، چون الان بریتانیا جزو برگزیت نیست که تحت تصمیمی که پارلمان اروپا توضیح دادن، تحت تصمیم پارلمان اروپا و در مجموعه اتحادیه اروپا تصمیم گیری بکنه، با این اقدامی که امروز انجام داده و احتمالاً اون گام نهایی که شما اشاره کردید، دیگه عملاً یک پیوندی حاصل میشه. اگرچه جزء برگزیت نیست ولی عملاً همون گامی را برداشته، همان تصمیمی رو گرفته که عموم کشورهای اروپایی هم گرفتن، پس وارد اون شبکه میشه. چون وارد اون شبکه میشه، بنابراین هماهنگی‌های بسیار دقیق تری رو میتونه انجام بده، هماهنگی های بسیار گسترده تری رو میتونه انجام بده که الان به عنوان عضو بیرون از اتحادیه اروپا این دسترسی رو چندان نداره. نمیخوام بگم اصلا نداره، ولی این ارتباط، این هماهنگی الان برقرار نیست. با چنین تصمیمی داره موجبات این رو فراهم میاره که وارد تصمیم گیری یک پارچه مجموعه کشورهای اروپایی بشن. ممنونم از شما. حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن. روزنامه هارتز در گزارش تحقیقی نوشته موساد در چارچوب پروژه‌ای برای تغییر حکومت در ایران محمود احمدی نژاد رو به عنوان گزینه رهبری ایران بعد از جمهوری اسلامی در نظر گرفته بود. بر اساس این گزارش ارتباط موساد با احمدی نژاد از حدود 1 سال پیش از حمله 7 اکتبر آغاز شده بود. همزمان نیویورک تایمز هم در گزارش اختصاصی نوشته اسرائیل طرحی محرمانه برای تبدیل احمدی نژاد به یک مهره اطلاعاتی داشته و کنفرانس‌های تغییرات اقلیمی در مجارستان و گواتمالا پوششی برای دیدارهای پنهانی او با مقامات موساد بوده. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، حتما به یاد دارید قبلا هم نیویورک تایمز یک گزارش مفصلی در همین ارتباط داشت. الان که هارتز هم اضافه شده، نیویورک تایمز هم جزئیات بیشتری داده، یک مقدار به نظر باورپذیرتر میاد با جزئیاتی که اونها ارائه دادن. چطور میبینید که واقعا چهره‌ای مثل احمدی نژاد که هولوکاست رو تکذیب میکرد، اینقدر رویکردهای ضد یهودی داشت، ممکنه مورد اقبال اسرائیلی ها قرار گرفته باشه؟ با سلام به شما آقای فرزاد و بینندگان محترم شما. بله، کاملا درست میفرمایید. قبلا هم نیویورک تایمز گزارش مشابهی داده بود که همون زمان هم با تعجب و حیرت فراوانی در واقع روبرو شد، اینکه چگونه فردی با گذشته و سوابق و افکار محمود احمدی نژاد، کسی که در بین رؤسای دولت در جمهوری اسلامی شاید تندترین مواضع رو علیه اسرائیل اتخاذ کرد، هولوکاست رو به آشکارا انکار کرد و مواضعش به هر حال حتی از ضد اسرائیلی بودن فراتر میرفت و در مواردی کاملا جنبه ضد یهودی پیدا میکرد، چون این فردی در واقع به همکاری با موساد بپردازه. اما برخلاف گزارش نیویورک تایمز که عمدتاً بر روابط محمود احمدی نژاد و موساد متمرکز هست، گزارش هارتز شاید تصویر بزرگتر و دقیقتری رو به ما ارائه میکنه که دلیل اساساً انتشار این گزارش رو هم تا حد زیادی آشکار میکنه. با توجه به مواضع سیاسی روزنامه هارتز، ببینید مجموعاً گزارش در واقع در نقد
دیوید بارنیا رئیس سابق موساد و همینطور بنیامین نتانیاهو و نخست وزیر اسرائیل هستش. یعنی در این گزارش آشکارا به اختلافات بسیار جدی در بالاترین سطوح نظامی و امنیتی اشاره میشه، نه فقط در مورد محمود احمدی نژاد که بسیار دیر هنگام کابینه امنیتی اسرائیل از اون مطلع میشه یا در واقع فرماندهان ارشد نظامی از اون مطلع میشن، در موارد دیگری هم که در گزارش بهش اشاره شده مثل مسلح کردن و آموزش دادن نیروهای کرد یا احزاب کرد که البته از طرف احزاب کرد این موضوع بارها تکذیب شده. در گزارش هارتز نشون داده میشه که در واقع با چه اندازه از ناباوری به این طرحهای موساد برای تغییر رژیم و سرنگونی جمهوری اسلامی اشاره میشده. بخشی از اون هم به محمود احمدی نژاد برمیگرده. منتها در هر دو گزارش و به ویژه در گزارش نیویورک تایمز این بار از افراد حقیقی مثلا رئیس دانشگاهی که در مجارستان دعوت کرد محمود احمدی نژاد رو یا در گواتمالا جزئیات دقیق تری داده میشه که در واقع باورپذیرتر میکنه این رو که دست کم دیدارهای متعددی بین محمود احمدی نژاد و عوامل موساد و در یک مورد هم با خود دیوید بارنیا رئیس وقت موساد انجام گرفته. اما سوالات بسیاری همچنان باقی میمونه. یعنی این سوال همچنان بدون جواب هست که آیا واقعا دستگاه اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی به راستی از این تماس‌ها بیخبر بوده یا به نوعی سعی کردن در واقع با جا انداختن این تصویر از محمود احمدی نژاد که فردی عوامگرا، پوپولیست و به شدت دنبال قدرت هست و تغییر کرده عقایدش بعد از دوران ریاست جمهوری، در واقع به نوعی به موساد راه پیدا بکنند و از اون ور به این شکل اطلاعات کسب کنند. این موضوع و این سوال به ویژه بعد از حمله به منزل محمود احمدی نژاد، کشتن محافظان او و فراری دادنش طبق گزارش نیویورک تایمز با یک پژو سیاه و بردنش به یک خانه امن متعلق به موساد پررنگتر میشه، برای اینکه اون بعداً از این خونه خارج میشه و البته تا دوشنبه گذشته هم تصویری از او دیده نشده بود، خبری از او وجود نداشت، ولی به هر حال دوشنبه این فرد در میان مقام‌ها و کسانی بود که برخلاف مثلا حسن روحانی یا محمد خاتمی در مراسم تشییع جنازه علی خامنه‌ای شرکت کرد. بنابراین سوال‌های زیادی در مورد رابطه محمود احمدی نژاد و موساد وجود داره، اما گزارش هارتز نشون میده که به هر حال نوع نگاهی که شخص نتانیاهو داشته و دیوید بارنیا برای تغییر رژیم و بعد ارائه همین طرح به واشنگتن و کاخ سفید تا چه اندازه در واقع بر وضعیت فعلی مؤثر بوده. این از این جهت به ویژه مهم هست که انتخابات در اسرائیل هم در راه هست، دیوید بارنیا هم از موساد کنار رفته و بنابراین میتونه موقعیت نتانیاهو رو در انتخابات بیش از گذشته تضعیف بکنه. خب همین نکته که گفتید که در مراسم تشییع خامنه‌ای شرکت کرد، سوالای زیادی مطرح می‌کنه دیگه. واقعا اگر سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی هم به این برآورد رسیده باشن که او با اسرائیلیا همکاری کرده، چطور مثلا اجازه دادن در چنین مراسمی شرکت بکنه؟ همین گزارش نیویورک تایمز الان میگه که او چیزی در شبیه به حبس خانگی هست. اگر واقعا نظام جمهوری اسلامی به این جنبندی برسه که با موساد همکاری کرده، با دیوید بارنیا ملاقات کرده، آیا باید او رو مرده متحرک الان تصور کرد؟ این چیزی نیستش که جمهوری اسلامی به این راحتی ازش بگذره. بله، ببینید در یک نکته تردیدی نیست که اسرائیل نفوذ فوق‌العاده عمیقی در بالاترین سطوح امنیتی، اطلاعاتی و نظامی و سیاسی جمهوری اسلامی داره. این رو مقام‌های مختلف گفتن، از جمله علی یونسی اگر به خاطر داشته باشید وزیر اسبق اطلاعات جمهوری اسلامی گفته بود که همه رهبران جمهوری اسلامی باید نگران جان خودشون باشن. در جریان جنگ 12 روزه و جنگ 40 روزه هم دیدیم که تا چه اندازه اطلاعات دقیق بود که از جمله به کشته شدن علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی و بسیاری از مقام‌های بلندپایه نظامی و سیاسی در دفتر کار او انجامید. اما این که آیا واقعا محمود احمدی نژاد یا به این گزارشات تا چه اندازه میشه اتکا کرد، این که یک دستگاه اطلاعاتی مثل موساد تا چه اندازه حتی مقام‌های سابقش حاضر باشند اطلاعاتی در این حد رو
با این میزان از حساسیت رو منتشر بکنن و یک مهره خودشون رو آشکار بکنن باز هم جای تردید داره. به هر حال همیشه باید به این نوع گزارش‌ها با تردید نگاه کرد. فراموش نکنیم که حضور محمود احمدی نژاد در مراسم تشییع علی خامنه‌ای بعد از گزارش اول نیویورک تایمز صورت گرفته که حدود بیش از یک ماه پیش این گزارش منتشر شده بود. یعنی به هر حال خبرهای و گزارش‌های رسانه‌ای در مورد همکاری و ملاقات محمود احمدی نژاد با عوامل موساد علنی شده بود. علیرغم این همچنان او در این مراسم حضور پیدا کرده و این میتونه در واقع یک احتمال رو هم همونطور که عرض کردم ایجاد بکنه و اینکه این ارتباط و این دیدارها با هماهنگی و اطلاع خود جمهوری اسلامی هم میتوانسته صورت گرفته باشه، برای اینکه دیدیم در زمانی که قرار بود محمود احمدی نژاد دست به اقدامی بزنه عملاً دست نمیزنه، حتی از خانه امنی که برده شده بوده به نوعی فرار میکنه، خودش رو مجدداً در اختیار دستگاه‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی قرار میده. اینکه آیا در حبس خانگی است یا آیا این اقدام برای محافظت از او داره صورت میگیره، اینها همه سوالهای بی جوابی است که نه گزارش نیویورک تایمز به اون جواب میده و نه گزارش هآرتز. هرچند همونطور که عرض کردم در گزارش هآرتز مسئله اصلی محمود احمدی نژاد نیست، مسئله اصلی خیال پردازی هایی است که این روزنامه میگوید که به نتانیاهو و رئیس سابق موساد داشتن و نتیجهش هم همین ناکامی بوده از نگاه این روزنامه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما. میخوام یه خبری دیگه هم به اطلاعتون برسونم. در دقایق گذشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در شبکه اجتماعی خودش تروت سوشال پستی منتشر کرده و گفته فردا ساعت 9 شب به وقت شرق آمریکا، یعنی حدود 30 ساعت دیگه، سخنرانی مهمی با ملت خواهد داشت. نگفته جزئیاتش چیه ولی میشه حدس که شاید مربوط به ایران باشه. تصاویر زنده حین صحبت من داشته می‌دیدید از جلسه شورای امنیت سازمان ملل درباره تحولات یمن و دریای سرخ. اجازه بدید بخشی از این جلسه رو با هم بشنویم. روبرو هستند از بیماری‌های فراگیر گرفته تا نبود خدمات اساسی، کمبود مواد غذایی و ناامنی. برای مدت هاست که یمنی ها نمیدونن هر روز که میتونن شکم خانواده خودشون و کودکانشون رو سیر کنن یا نه. مکانیزم های رویارویی با این وضعیت، جایگزین ها خیلی ساده بگیم از دست رفتن. ناامنی غذایی داره به سطوح فاجعه بار میرسه. بیش از 18 میلیون نفر در سراسر یمن گرسنه هستند. بسیار از اونها دچار وضعیت گرسنگی شدید هستند. بحران یمن بدترین بحران امنیت غذایی در جهان هست. در سطوح اضطراری در فاز شماره 4 IPC قرار دارند. میلیون ها کودک دچار سوء تغذیه هستند. همینطور مادران باردار، مادران شیرده، همه اینها با این مسئله دست به گریبانند. نیروهای امدادرسانی منابعشون به شدت ناکارآمد و ناکافی است، در حالی که میزان بحران و عمق بحران داره بیشتر میشه. نبود منابع مالی داره تلاش‌های امدادرسانی رو بیشتر دچار خطر میکنه. تنها در سال گذشته 450 درمانگاه تعطیل شدن به واسطه نبودن منابع. خانواده ها باید انتخاب های بسیار دشواری کنند. آیا غذا بخرن یا دارو بخرن؟ آیا بچه هاشون رو به مدرسه بفرستن یا بچه هاشون رو به سر کار بفرستن؟ آقای رئیس جلسه، با وجود چالش‌های عملیاتی سترگی که پیش روی ما هستند، شرکای امدادرسان ما دارن تلاش می‌کنند که امدادرسانی کنند. NGO‌های محلی در یمن اغلب دارن در شرایط بسیار دشوار به فعالیتشون ادامه میدن. این یک خبر فوری است. خب دوباره خبر فوری داریم در ارتباط با تنش‌ها در منطقه. بنابر گزارش‌ها از ایران
صدای 4 انفجار در شرق بندر عباس و همینطور لارک در استان هرمزگان و کنارک در سیستان و بلوچستان شنیده شده. بر اساس گزارش ایرنا ماهیت این انفجارها در بندر عباس تا به حال توسط مقامات رسمی مشخص نشده و معلوم نیست ناشی از صدای اصابت پرتاب‌های به قول اونها دشمن بوده یا پدافند خودی برای سرنگون کردن پهپادها. تسنیم هم از فعال شدن پدافند هوایی بندر عباس خبر میده، ولی در چند روز گذشته دیدید که بارها ایالات متحده در واکنش به اقدامات جمهوری اسلامی اهدافی رو در ایران هدف قرار داده. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.